وقتی این پولا تموم شن میخوای چطوری صبح تو شب کنی؟ خرج 3 ماه تو داری دیگه. حالا کو تا اون موقع هنوز مهریم هم مونده، طلاهام هم هستن، هیچی نمیذارم اونجا، همه رو میرم بر میدارم. ما که هیچی بهشون ندادیم. میخوای چی رو بیاری؟ نمیذاری یه لقمه غذا بخورم؟ زود شروع میکنی به غر زدن. گوشیشو جواب نمیده. حاضرم شرط ببندم. باید قبل از اینکه عاشق میشدی حرفای منو گوش میکردی. من که همون اولش گفتم این ازدواج به درد نمیخوره. ولی کی به من گوش میده؟ همچین عاشقای بین راه ولت میکنن و میرن. اون عاشقم نیست، اون شوهرمه. جدی؟ اصلا اینو یادم رفته بود. اون عاشقان که بین راه ولت میکنن، شوهرها فقط طلاق میدن.